سلام و درود. توی این برنامه میخوام طرز تهیه دانمارکی برشی رو به شما یاد بدم. توی برنامه‌های قبلی طرز لا رفتن خمیر دانمارکی رو به شما آموزش دادم. خمیر دانمارکی به وزن 6 کیلو برای مارگارین استفاده شده به وزن 1.5 کیلو. دوازده تا لا میریم، یعنی در اصل 3 تا 4 تا، 2 تا پشت سر هم 4 تایی لا میریم. بعد اینکه 2 تا 4 تا لا رفتیم، خمیر رو 10 دقیقه استراحت میدیم. بعد 10 دقیقه دوباره یه 4 تایی بهش لا میریم، میشه 4 تای سوم ما. خمیر ما لا رفتنش تموم میشه. دوستان اینجا یه توضیحی که میخوام بهتون بدم اینه که وقتی شما خمیرهای اضافی دارین که از برش خمیرهای قبلی مونده، میتونید تو لای آخر ما بین خمیرها قرار بدین تا دستابای خمیرهای خوردتون هم جمع بشه و ضایعات خمیری نداشته باشیم. به این صورت حالا خمیرمون رو باز میکنیم تا شکل و شمایل بهش و اندازه های مختلف بدیم. خمیر برشی رو از خمیر گایگی، خمیر لندو، خمیر کارامل کلوفتر باز میکنیم و کرمی که استفاده میکنیم لای این خمیر از کرمی که خودمون پختیم و حاضر کردیم از اون استفاده میکنیم، چون کرم کلوف و زیاد میبره این خمیر. کلوفتی خمیر رو دقت کنید.
بعد اینکه خمیرمون رو یه دست کردیم، بالا پایینی ها خمیر رو میگیریم، یه اندازش میکنیم و بعد به خاطر چسبندگیش تخم مرغ میزنیم و برش میدیم. به پیچ کردن خمیرها دقت کنید و کلفته کرمی که روی این خمیرها کشیده میشه دقت کنید.
بپاش. چاقو برشو بدیم به من. چاقو برش. بعد اینکه خمیر رو پیچ کردیم برش میگردونیم و روش تخم مرغ میزنیم و شکر میپاشیم و بعد به اندازه برش میدیم. توجه کنین رو کاری که با شکر انجام دادیم شما با دیگر وسایل مثل کنجد، خلال میتونین استفاده کنین، اما قبل از اینکه شکر رو بپاشین خلال یا کنجد رو میپاشین، بعد روی خلال و کنجد دوباره باید از شکر استفاده کنین تا توپر رنگ خوشایندی به شما تحویل بده. چیدنشان نگاه کنید. یه دیسا فاصله ما بین اینا باید به صورت مساوی تقسیم بشه. 8/9 چیده میشه. البته این چیده‌بان نسبت به برش‌های دانمارکی متغیره. برشیامون داخل جمع‌خونه است. یواش یواش دارم میرسم. فعلا یه نیم ساعتی هم جا داره. تقریبا حدودا بعد نیم ساعت آماده میشم واسه فرقندن و پختن. اما که برشیامون رسیده و حاضر واسه رفتن به با هم دیگه ببریم که بندازیم. برشیامون در حال پختن. دو 3 دقیقه دیگه پختشون تکمیل میشه.